چقدر شلوار داره. بیا بریم تو ببینیم. میخوای بخری یا اذیت کنی؟ خب پول که نداریم، بریم یکم اذیت کنیم دیگه. باشه بریم اذیت. خسته نباشی. خیلی ممنون. بفرمایید. اونو ببینم. بفرما. چقدر قشنگه. از همین فاق بلندم داری؟ بفرما. فاق کش چی؟ بفرما. ساق کوتاه؟ بفرما. ساق کش؟ بفرما. رون کش؟ بفرما. چی؟ ببخشید. باسن کش؟ نیست که همه چی داری؟ آدم هول میکنی. نگران نباش، همه چی هست. خیلی ممنون. باسن کش یقه هفت؟ بفرما. یقه هفت رون گشاد؟ بفرما. رون گشاد باسن تنگ؟ بفرما. گرفتاری شدیم. کاش نمی اومدیم تو. همه چی داره. میشه ما بریم بیرون یه مشورت کنیم؟ نه خیر، نمیشه. آها، خب پس رونکش عقب زیپ؟ بفرما. یه لیوان آب قندم داری؟ بفرما. همه رو گفتم که. یه دونه سختشو بگو. باشه. شلواره تمام پلنگی جیب معکوس رونکش عقب تنگ جلو باز. داری؟ اینو دیگه فکر نکنم داشته باشه. بله، ولی اینو اگه بخوای باید از بالا بیاریم براتون. آها، آره همین از اول می‌خواستیم. از بالا بی زحمت برید برامون بیارید. رفت بالا فوری فرار میکنیم. باشه. شما نمیری بالا؟ 2 تا می‌خواستیم. 2 تا؟ آره خیلی ممنون. بی زحمت 2 تا بیار براشون. بفرما. اینم شلوار تمام پلنگی جیب معکوس رونکش عقب تنگ جلو باز. برو بپوش. خیلی ممنون. فقط داداش این کمرش کشه، درسته؟ بله درسته. داداش به نظرم نپوش. باشه. داداش پس نمیخوام، چون این جاکشه اذیتم میکنه. چی؟ این اذیت میکنه؟ داداش من رفیقشم. جاکش شلوار اذیتش میکنه. آها، پس شما اینا رو بپوش. هر جای کشی اذیتت کرد به من بگو. بگم چیکار کنی؟ عوض میکنم دیگه برات. عوض میکنی؟ ای بابا. داداش ما اگه شلوار نخوایم چیکار باید بکنیم؟ بله، شلوار نخ بخواینم هست. بفرما. اینم شلوار نخی. ما خانه شلوار ونکی ما همه چی داریم. داداش داریم کنف میشیم. بفرما. اینم شلوار کنف. داداش حقیقت ما قصدمون اذیت بود، خدا شاهده. قصد خرید نداشتیم. بله متاسفانه. اشتباه کردین، چون ما مشتری ببینیم متوجه میشیم. به هر حال ما 4 تا شلوار بیشتر از شما پاره کردیم. داداش فکر میکنم که میخواد اون چوبشه بکنه تو آستینمون. نه خیر، اتفاقا ما اصلا با آستینتون هیچ کاری نداریم. تخصصی کمر به پایین کار میکنیم. کی کمر به پایین کار